السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان و برادران عزیز، گروه صلاح جامعه الحمدلله، مترو لوبلینا، رقم ها در روی اکران، سن پتربورگ، حجامه، همیشه انشالله که دوستان و برادران ما در خدمت هستند. یکی میبینه اکای مصلح دین، یکی میبینه ایشان قاری محمد. انشالله که شاید اکثریتون که جای کارخانه ما باشین دیدگی شونین. حضرت فرماسفای ای لیکر یعنی اوید باروقه شرعیه، جینکالک به زبان بمعنی. یعنی الحمدلله که چقدر که وقت بد الحمدلله در خدمت هستند دوستان ما برادران ما، و انشالله که خداوند توفیق بده تا آخری زمان، تا آخری که جان تا بدن داریم انشالله با هم یک جا می باشیم و خدمت فقط به خاطر الله. و خداوند هم خیلی ممکنه که تا اینکه تا روز قیامت و در آخرت با هم یعنی دوست باشیم تا اینکه شفاعتی یکدیگر برسه. حسن البصری رحمت الله علیه میگه شما دوستانی که به خاطر الله دوستی میکنن اونها را میگه زیاد کنین تا اینکه روز قیامت طلب شفاعت کنن از پروردگار. و اون خاطر انشاءالله دوستی و برادری به خاطر الله باشه تا اینکه روز قیامت هم انشاءالله که با هم یک جا بخزیم تا اینکه شفاعتی همدیگر به همدیگر برسن. خب دوستان عزیز، انشاءالله طرف مترو لوبلینا بیان حجامه، رقم هایی که در روی اکران میبینین 151 151 آخرش مترو لوبلینا، برادرها در خدمت هستن. میتونین که بیان انشاءالله حجامه بگیرین و برای شما قرآن کریم تحفه داده میشه. هر انسانی که حجامه میگیره آب زمزم و قرآن کریم برای اونها تحفه داده میشه. و دعاگو باشین در حق این بیمارایی که بیماری سحر و جادو هستن. راستش به نهایت اکثریت مردمی که سحر و جادو میکنن الله اولش توفیق بده، اگر سزاوار توفیق باشه خداوند توفیق هدایت میده، اگر سزاوار هدایت نباشن الله اونها را خار و ذلیل کنه. هر انسانی که پیش ساحرا پیش جادوگرا میروند والله حال اونها را میبینی و مثل مرگ هستن، یعنی گاه به خود هستن گاه به خود هشون میکنه در راه، بعضی در داخل ماشین در موتور گفتی های میکنن هشون میکنه. بعضی مردها را در نظر دارم، زنها هستن بیچاره در لبوج میغلطه میزنه سر کفیدگی میون. بعضی سبحان الله ای کسانی که سحر و جادو میکنین اول الله توفیق تم تو بس کنین. هر کجایی که سحر و جادو موندین، در کجای در قبرستان است، در تگ خاک است، در کجای در روی زمین است، هر کجایی که باشه اونها را برین بگیرین، از الله بترسین و توبه کنین از پروردگار. هر انسانی که نزد اونها میروند اونها نعوذ بالله کافر هستند. خدا هر کدیم و شما را نگهبان باشه. ما مطلب ما ویدیو میکنیم یعنی اون بیمارا را میمونیم، مطلب ما این است که تو اینکه در حق همون بیمارا شما دعا کنین که خداوند تیزتر و بهتر شفاشون عطا کنه. مطلب ما همین است، با هم خاطر میمونیم تا اینکه در حقشون دعا کنیم. بسیاری هاش یعنی تیز شفا نمیوان، شاید که دعای شما سبب شه و اونها شفا بیاون، تیزتر از این بیماری رها بیاون. الله سبحانه و تعالی هر کدیم ما و شما را نگهبان باشه. ان شاء الله که وقت شد ان شاء الله با هم یک جا ویدیو میکنیم. خدا هر کدیم ما و شما را نگهبان باشه. فی امان الله. السلام علیکم.